این ویدیو در مورد شاه توتیه، یه توتی که شناخته شده هست تو ایران اما به اشتباه. توتی تاریخی آسیایی با قیمت مناسب که تمام نیازهای شما رو به عنوان یه توتی خفن میتونه برآورده کنه. اما یه سری چالش‌های خیلی مهم با شاه توتی دارید. در کل اگر شاه توتی یکی از انتخابات برای به سرپرستی گرفتن، این ویدیو رو از دست نده. ولی قبلش بریم با یه سلام پر انرژی. سلام بچه‌ها، علیرضا جوادزاده هستم و خوش اومدید مثل همیشه به آکادمی یوکا پروت. اشتباه نکنید، این ملنگو نیست، شبیه ملنگو هست. توی خانواده هستن، با هم دیگه جفت میخورن، جوجه هم میدن. یه جوجه به نام شاه ملنگو، اونم خیلی خفنه. اما اول از اینکه از کجا میاد شروع میکنیم بچه‌ها. شاه توتی اهل سریلانکا بود، اول و بعد اومد هندو و در کل بومی هند و سریلانکا شناخته میشه. البته جالبه بدونید که خیلی جاها زندگی میکنن، با توجه به اینکه جاهای مختلف دنیا بردنشون، اونجا حالا فرار کردن، رهاسازی شدن، حالا هر چی که شدن و از بابت اینکه خیلی سریع آداپته میشن با محیط، همه جای دنیا تقریبا میتونی پیداشون کنی، مثل همون ملنگو. جالبه بدونید که توی ایران هم شاه توتی‌های وحشی داریم. توی تهران پر شاه توتیه. بعضی وقتا که صدای جیغ جیغ میشنوید از پرنده ها، اگه بالا سرتون رو نگاه کنید توی تهران میتونید شاه توتی ببینید. گهگداری البته جدیداً کمتر شده، حالا به خاطر آلودگی هوا و شرایط اینطوری. من تو سبزوار هم دیدم، ولی اینجا توی مشهد و نیشابور ملنگو دیدم اما شاه توتی من ندیدم. اما اسم شاه توتی کلا اشتباهه بچه‌ها. این توتی اسم اصلیش هست الکساندریان پرت یا الکساندریان پاراکیت. از اون الکساندرش میشه فهمید که مربوط به اسکندره. توی ایران هم از قدیم الایام به این توتی میگفتن توتی اسکندر. حالا چرا؟ یه تحقیق بکنید، توی کامنت واسم بنویسید، خیلی جالبه. البته میتونید توی همین کامنت ها بخونید، مطمئنا بچه‌ها مینویسن، شاید هم توی کپشن نوشتم. از نظر ظاهری بخوایم بررسیش کنیم، شاه توتی خب شباهت خیلی زیادی به ملنگو داره در نگاه اول، اما خب خیلی ازش درشت‌تره، سنگین‌تره، منقار بزرگتری داره که نشونه بارز شاه توتیه. بخوای با ملنگو از دور تشخیص بدی، یه نشونه دیگه خفنی که داره این قرمزی‌های روی کتاش هست. روی هر کتش یه لکه‌های قرمز خیلی پررنگی داره که البته الان مثلا جوجه است، بزرگتر که میشن، بالغ که میشن، قرمزی بیشتر میشه. دقیقاً مثل ملنگو نرها توق میندازن، ماده ها توق ندارن. تا زمانی که بلوغ جنسشون کامل بشه معمولاً توق ندارن. ولی خب شاه توتیا برخلاف ملنگو زمانی که جوجه هستن هم بعضیاشون توق دارن، یه توق کمرنگی دارن، مثل همین جوجه که الان بیشتر از 3.5 ماه 4 ماهش نیست اما کامل توق داره. حالا نگاه کن چیکار داری منو، چه صدای خوشگلی داره. کلا شباهت زیاد داره به ملنگو. اگر بین ملنگو و شاه توتی هم موندی، تا آخر این ویدیو رو ببین که راحت‌تر بتونی انتخاب کنی. طول عمر توتی اسکندر توی طبیعت بین 25 تا 30 ساله به صورت میانگین. توی اسارت خب میتونن بیشتر هم عمر کنن با توجه به اینکه خطرات طبیعی کمتری تهدیدشون میکنه. دیگه از ظاهرش بیشتر از این نمیتونم بهتون بگم دیگه. یه توتی اصیل دیگه، توتی سبز بلند بزرگ، تقریبا یه ذره از کاسکو کوچیک‌تره، سایز خوبی داره دیگه. کلا توتی درشت جثه حساب میشه، تقریبا خیلی بزرگ جثه نیست ولی متوسط جثه هم نیست. بریم سراغ خصوصیات رفتاری شاه توتی یا همون توتی اسکندر. یه توتی مهربون، به ندرت گاز میگیره، با همه ارتباط نسبتا خوبی میگیره، تک صاحب نیست اما برای صاحبش یه حساب جدای دیگه باز میکنه. یعنی با صاحبش خب رفتارش خیلی فرق میکنه تا با بقیه، اما اینجوری هم نیستش که به هیچ کس هیچ باجی نده. ولی در کل این مثل گرینچیک خیلی خیلی تک صاحب نیست. از ملنگو یه ذره مهربون تره با توجه به تجربه شخصی من. و یه چیز دیگه هم که هستش، ماده های شاه توتی مثل نراشون خیلی خفن صحبت میکنن. ملنگوهای ماده هم صحبت میکنن اما نه به خفنی نرهاشون. اما ماده های شاه توتی
به خفنی نراشون هم صحبت میکنن. همونطور که گفتم گاز بگیر نیست، اما اگر یه گاز خفن بگیرتت باش لج کنی، آره یکم گازش درد داره، اما اونجوری نیستش بخواد سوراخ موراخ کنه. کلا بچا چون منقارش بزرگه یه کمی کلفته زیاد درد نداره، ولی قویه، اگه بخواد یه هسته چیزی رو بشکونه میشکونه. اما حالا که من ندیدم و نشنیدم که یه شاهتوتی بخواد انگشت کسی رو بشکونه یا بخواد خونی خیلی داغونی بکنه، نه، مثل توتیای دیگه گاز میگیره. گازای ملنگو به مراتب دردش بیشتره چون تیزتره و ریزتره منقارش. میدونم منتظری در مورد استعداداش بگم. بچه‌ها استعداد سخن 20 واقعا جز تاپ 10 دنیاست. صدای خیلی خوبی هم داره. از ملنگو صداش واضح تره، بچگونه است، خیلی خوشگله دیگه، صحبت کردنش لذت بخشه. یه نمونه ویدیوشو ببینید. اما از بابت تریک و حرکات نمایشی خیلی خفن نیست، مثل همون ملنگوه دیگه، زیاد فرقی با ملنگو نداره. اگه ویدیوی ملنگو رو ندیدی، انقدر در مورد ملنگو صحبت کردم، حتما برو اونو ببین، چون یه سری چیزا توی اون گفتم که اینجا شاید چون تکراری هست ناخودآگاه نگم. اون ویدیو رو هم حتما ببین، چون توی خانواده‌ها خیلی شباهت‌های زیادی با هم دیگه دارن. در کل توی استعداداش همون سخنوریش و مهربونیش و میگم تریک و حرکات نمایشی زیاد نداره. منظورم این نیستش که باهوش نیست، تا فوق‌العاده باهوشه درجه 1. اما خب با گیرینچیک بخوای مقایسه کنی کمتره، حتی با ملنگو هم مقایسه کنی جنب و جوشش کمتر از ملنگوه. اما نگهداریش، یه سری چالش‌ها تو نگهداریش خواهید داشت. از اونجایی که توتی بزرگیه، قفس بزرگ میخواد، مخصوصا این که دم بلندی داره، همونجوری که میبینید وقتی اینوری میشه دمش میاد تو دهن من، پس یه قفس بزرگ میخوای، عرض زیادی داشته باشه، هم طول زیادی داشته باشه و هم ارتفاع زیادی داشته باشه. پس باید یه قفس تهیه کنی که توتیت بتونه قشنگ از این ور به اون ور بره. ترجیحاً یه قفس 1 در مثلا 1.5 ارتفاع در عرض بازی 1 متر. این ایدئاله دیگه واسه اینکه یه شاه توتی رو بخوای راضی نگهداری یا خوشحال باشه توی قفسش. ولی خب یه جوری نباشه که همش تو قفس باشه. بریم بیرون بازی کنید. من میبینم بعضیا جوجه توتی میخرن، انقدر توتی رو تو قفس نگه میدارن که توتی بعد یه مدتی اصلا از قفس در نمیاد، از اون حالت رامو دستی بودن هم کلا در میاد، ارتباط میگیره با صاحبش، اما فقط از تو قفس فقط صحبت میکنه، خیلی هم قشنگ صحبت میکنه، اما پرنده بابا باید در بیاد به چرخه، ارتباط اجتماعی بگیره با بقیه، اگر شرایطش داریم پرواز کنه. اما بچه‌ها حواستون باشه چون سنگین باله، پرواز خیلی خوبی نداره، حتما سعی کنید یا خوب بهش آموزش بدین یا محیطتون رو خیلی امن کنید توی پرواز. ترجیحاً تا زمانی که محیط رو خوب نشناخته اجازه پرواز بهش توی محیط ندین و تو قفس باشه تا قشنگ محیط رو بشناسه. یعنی اگه توتی آوردین یه دفعه خونه، همون روز درش نیارید که بخواد تو خونه بچرخه. اگر آپارتمان نشین هستی نگران نباش، سر صدای زیادی نداره جز اون صحبت کردنش، گهگدار شاید یه دو سه تا جیغ بزنه، اما اونجوری نیستش که همسایه‌ها بخوان بیان بگن بابا جمع کنین توتی رو. واقعا یه توتیه که میتونید توی آپارتمان نگهداریش کنید. بچه‌ها وقتی من دارم در مورد این طور چیزا صحبت میکنم، منظورم یه توتی رام و دستیه ها، وحشیاشون بدجور صدا دارن ها. وقتی دارم میگم به عنوان پت، حیوان خانگی دارم در نظر میگیرم. در مورد بیماریاشون اونم مثل ملنگوه. ببین کلا توتی خیلی انعطاف پذیریه، تو محیط‌های مختلف خوب دوام میاره. میگم تو ایران هست، تو هند هست، تو اروپا هست، یعنی همه جای دنیا زندگی میکنه، تو برف و بوران هم زندگی میکنه. اما خب شوک دمایی نباید بهش وارد بشه دیگه. یه دفعه مثلا توی زمستون تو خونه یه دفعه نبرش بیرون یهو یخ بزنه، آره سیستم ایمنیش سرکوب میشه و داغون میشه پرنده. اما قبل از که برم سراغ بخش بعدی، یه گلگی از شما بکنم بچا، لایک‌ها بسیار پایین، یعنی حتی نسبت به کامنت‌های ایول و دمت گرم پایین تره، تعداد اون کامنت ها بیشتره. شما که حداقل کامنت میذاری لایک کن که به من یه قوت قلبی بدی و ویدیوی من بیشتر لایک بخوره، من اینجا یکم قوت قلب میگیرم و ویدیو خفن‌تر میتونم واسهتون بسازم دیگه. بعد میگید چرا بابا ما یه دونه ویدیو میسازی یا حتی یا ما یه بارم نمیسازیم. و اما دغدغه همه توی نگهداری تغذیه است. بچه‌ها ببینید همونجوری که گفتم کل دنیا زندگی میکنه، همه جوره آداپته میشه، از انواع دانه ها و مغزها توی دنیا استفاده میکنه، توی طبیعت از انواع میوه و سبزیجات استفاده میکنه و نیازش رو تکمیل میکنه. اما توی اسارت شما مجبوری که یه رژیم غذایی کامل که تمام نیازهای بدنی پرندت رو برطرف کنه در اختیارش بذاری.
میدونید دیگه توی طبیعت نور آفتاب داره، به یه سری از مواد معدنی دسترسی دارن، حالا مثل خاک و اینا. یه چیز دیگه هم هستش، یه سری آنتیژن وارد بدنش میشه که خب سیستم ایمنی بدنشو بالا میبره. شما به یه خوراکی نیاز دارید که هم ضد عفونی شده باشه، هم بدون به قول معروف باکتری و ارگانیسم‌های زنده باشه و همین که تمام نیازهای پرنده‌تون رو برآورده کنه و فلور رودش هم تنظیم کنه. بهترین خوراک برای شاه توتی و ملنگو رینگ نک پریمیوم یوکاپروت هستش که تنها خوراک در جهان هست که از میوه و سیفیجات فریز درای شده استفاده میکنه. ته خوراک واسه توتیتون از وبسایت میتونید خرید کنید، اما ویدیوهای تغذیه رو هم ببینید. خودتون هم میتونید یه خوراک خیلی خوبه نسبتاً عالی واسه توتیتون ترتیب بدید با توجه به ویدیوهایی که توی یوتیوب گذاشتم. میرسیم به قیمت شاه توتی. بچا قیمت شاه توتی الان تابستون 1403 هستیم. جوجه شاه توتی از سرلاکی تا دونخورش یه چیزی بین 7 میلیون تومان تا 11 میلیون تومان که میشه دونخور دیگه. حالا تو این سن مثلا قیمت میخوره که خب میگم یه بازه بهتون گفتم چون پرورش‌دهنده‌های مختلف قیمت‌های متفاوتی ارائه میدن. البته وارداتی این گونه توتی بسیار بسیار زیاده. اصلا بهتون پیشنهاد نمی‌کنم که بخواید وارداتش رو تهیه کنید. از شرایط ورودش به ایران بگیر که افتضاحه، شرایط حمل و نقلش و اون ضربه‌ای که به طبیعت وارد میشه از بابت اینکه اینا رو از هند و پاکستان از توی لونه هاشون برمی‌دارن جوجه های سرلاکی رو و یعنی جوجه‌ای که هنوز غذا خورد نیستن و میارن ایران و میفروشن. حاشیه خلیج فارس اونورا هم میره. شاید بعضی وقتا با 50% تلفات میان. اونایی هم که زنده میمونن خیلیاشون ناقل بسیاری از بیماری‌ها هستن از جمله PBFD. بیماری قارچی هم که دیگه نگم براتون، انقدر دیدم توی این پرنده‌های وارداتی که نگم برات. خب حالا انتخاب شما چیه بین شاه توتی و ملنگو؟ ملنگو هم یه 2-3 میلیونی 3 میلیونی در کل از این ارزون تره و اگه قیمت رو در نظر نگیریم انتخاب شما چیه بین شاه توتی و ملنگو؟ توی کامنت ها واسم بنویسید. حال خودتون و پرنده‌هاتون خوب باشه. بدرود.